خیلی اذیتت میکنه؟ آدل جون یکم آرومتر، حالا انگار داریم کجا میریم، همش داری گاز میدی. بابا شستم که نمیرم. کی داره بهت زنگ میزنه؟ روزنامه نگاراست؟ آره مامان، فکر کنم میخوان با هم مصاحبه کنن. نمیدونم شما رو ما از کجا پیدا کردن. اونا راحت پیدا میکنن، کلی ازتون عکس گرفتن و چاپ کردن. اونا که عادت دارن، ولی اول آدم باید سوال کنه این دختر خانواده داره، دوست آشنا داره، عکسش همه جا پخش شده. اول آدم باید مشورت کنه. الان مردم چی میگن؟ هنوز هیچی نشده، همه فهمیدن. گفته باشم چند وقت دیگه اینا هم دم در خونه صف میکشن. فقط همین خبرنگارمون کم بود. بی تربیتا. یعنی این کار اینقدر واجبه؟ آقا عادل با تو اما؟ باز چیه؟ خب دارم یواش میرم دیگه. هنوز میگی زیاده؟ اونو نمیگم که عادل. داریم تا اونجا میریم. اگه ما داریم دختر میدیم باید خونه خودمون باشیم. اونا باید میومدن پاشنه در ما رو از جا میکندن. تا جایی که یادمه رسم این بود. حق با من نیست حفیظه جون. اگه یادت باشه از روز اول گفتم. میدونین از این رفعت کرو اغلو خوشم نمیاد. یه مرد جاهل و ندید بدیده. فکر میکنه زمین داره دور اون میچرخه. زنگ میزنه میگه دخترتو بفرست بیاد شام بخورن. زنگ میزنه میگه بیاد اون سر دنیا. مردی که یه گستاخ. آدم اینقدر گستاخه واقعا که خیلی پرروه. اصلا آدم گستاخ هر کاری از دستش برمیاد. اما اون از دست تو اینقدر زود قضاوت میکنی. خب بذار اول بریم بشناسیمشون بعد بیا از این حرفا بزن دیگه. به اندازه کافی میشناسمش، لازم نیست نصیحتم کنی عادل خان. ولی تقصیر ماست. اگه از الان پاشیم هر جا گفتن بریم، بعدش هر کاری که دلشون بخواد انجام میدن. ببین جوونا آشنا شدن، از همدیگه هم خوششون اومده. حالا وظیفه ما اینه که راهشون رو هموار کنیم، نه که راهشون رو سخت کنیم. من راست نمیگم فریده، خودت فکر کن. تو به این میگی هموار کردن؟ این یعنی مثل این ندید بدیده تو هر جا خواستن بریم. دیگه نه عرفی مونده، نه عادتی، نه آداب و رسومی. همه چی عوض شده به خدا. به نظر من این رسم و رسوم درست نیست عادل خان. آه ولم کن تو رو خدا عادل. خب بالاخره رسیدیم. اصلا برای چی اومدیم اینجا؟ حالم خیلی بده، ما رو همینجا پیاده کنم. خب واسه یکم جلوتر برم اونجا باید. میخوام همینجا پیاده بشم، با هم درد میکنیم. باش نالان تو هم پیاده شو. الان پیاده میشم. منو ببین، خوب گوش کن ببین چی بهت میگم. به هیچ وجه نزدیک اون پسر صدات نمیشی، فهمیدی؟ اگه اون بهت نزدیک شد فورا ازش دور شد. اجازه نمیدی حتی نوک انگشتاش هم تو رو لمس کنه. فهمیدی چی گفتم؟ جواب بده. فهمیدم مامان جون. قبل از عقد و عروسی هیچ کاری نمی کنی که رومون زمین بیفته و باعث آبروریزیمون بشی. همین عکسایی که پخش شده به اندازه کافی آبرومون رو برده. این آدم ها اینقدر دارن که آبرو هستن براشون مهم نیست. یعنی مثل ما نیستن. باید از همشون دوری کنی، مخصوصا اون پسر صداد. خدا میدونه چند تا دختر تا حالا تو زندگیش بودن. تو نباید مثل اونا بشی. فهمیدی چی میگم دختر خوشگلم؟ فهمیدی یا نه؟ فهمیدم مامان جون. از کنار من جم نمیخوری. اگه ببینم خبری ازت نیست میدونی که چی کارت میکنم. باشه مامان، نگران نباش. نگران نباش.